سلام. قرص جرمگیر پیریل داری؟ میخوای ازش استفاده کنی برای جرمگیری ظرفشویی. اگه نمیدونی چه جور قرصیه و چه جوری کاربرد داره، حتما این ویدیو رو ببین. خب سلام. این قرص های جرمگیر پیریل هست که احتمالا وقتی دنبال جرمگیر برای ظرفشویی میگردین حتما انواع مختلفی دیدین که یکیش این نمونه است، پیریل، که ترک هستش، حالا آلمانیه ولی ساخت ترکیه. این قرصای جرمگیر یه تفاوتی با جرمگیرهای دیگه دارن. طبق گفته خودش که این پشت نوشته، این قرصهای جرمگیر میتونن همراه با شستن ظرف‌ها استفاده بشن. یعنی چه جوری؟ یعنی شما ظرفاتون رو میچینید، قرص ظرفشویی رو میندازید، بعد قرص جرمگیرم توی ته ظرفشویی میندازید کف ظرفشویی. همزمان با شستشوی ظرف‌ها این قرص هم کار خودش انجام میده و جرمگیری میکنه که طبق گفته خودش روغن، چربی، آهک و رسوباتی که توی لوله ها کف ظرفشویی، پمپ آب، مجراهای آب هستش رو از بین میبره. البته این قرص 3 تایی هستش. اینجور که نوشته روش نوشته ماهی یه دونه، یعنی اینجا نوشته یه دونه، اینجا ماه اول، ماه دوم، ماه سوم. ماهی یه دونه استفاده کنین. البته برای ظرفشوییایی که هر روز شستشو دارن ماهی یه دونه خیلی خوبه، تمیز کننده میشه، برای بالا بردن کیفیت شستشو و سالم موندن ظرفشویی خوبه. ولی کسایی که زیاد به نظر من استفاده ظرفشویی ندارن، ما هفته 2 بار یا کمتر استفاده دارن، به نظر من هر 2-3 ماه یه دونه هم جوابه. خب بریم ببینیم چجوری اینو استفاده بکنیمش. اینجا هم عکسش هم کشیده که ظرف ها رو بچونید، قرص ظرفشویی رو، شوینده رو بذارید محل قرص ها، بعد قرص جرمگیر رو بندازید کف ظرفشویی و استارت کنید تا کارش انجام بده. البته توصیه میکنم حتما برای اینکه این کار رو میخوایم بکنین از برنامه استفاده کنید که یه خورده زمان طولانی تری داشته باشه. یعنی به نظرم روی اتو باشه بهتره که این بیشتر توی ظرفشویی گردش کنه جرمگیر تا بتونه جرما رو خوب پاک کنه. خب میریم برای امتحانش. خب همونجور که گفتم خدمتتون، ما ظرفا رو چیدیم، آماده هست. یه دونه از این قرصای شستشوی ظرفشویی رو توی اینجا باید بندازیم که البته من چون یه خورده این داخلش خیس هست، برای اینکه نچسبه میذارمش داخل اینجا. هیچ فرقی نمیکنه چون این در باز بشه، اینجا این قرص میافته داخل این محفظه دستگیره. خب حالا این قرص پیریل رو من یکشو باز کردم، در میارم. البته این یه روکشی داره، روکش به محض برخورد با آب از بین میره و باز میشه و نیازی نیست که مشمعی روش رو شما بکنید. همین الانم دقت کنید، من دستم یه خورده خیس هست، ببینید دستم یه خورده خیس هستش، اینجاش الان آب شد، مشمعی روش آب شد و داره بیرون میریزه. اینو ما کجا قرار میدیم؟ کف ظرفشویی، جایی که برخوردی با بازوها نداشته باشه. من میندازم این قسمت، خب برخوردی هم نداره. من یه دونش رو در آوردم استفاده کردم. حالا باید در رو ببندیم و این ظرفاش چیده شده، این قرص ظرفشویی و این هم جرمگیر. حالا باید در رو ببندیم و برنامه رو استارت کنیم. خب من در ماشین رو میبندم و ماشین رو روشن میکنم. گفتم به لحاظ اینکه جرمگیری خوبتر انجام بشه معمولا از برنامه 1 ساعته استفاده کنیم برای شستشو، ولی این دفعه به خاطر اینکه جرمگیر بیشتر توی ماشین بچرخه من پیشنهادم اتو هستش.
2 ساعت و 30. حالا 2 ساعت و 30 بخوام یه خورده کمش کنیم میتونیم از برنامه‌های کمکی کمک بگیریم یه خورده زمانش کم کنیم. 2 ساعت و 11. خیلی خوب. این برنامه رو من الان میزنم استارت، کارش انجام بده. خب کار دستگاه تموم شده. ببینیم چجوری شده. با اینکه دستگاه تمیز بود ولی با این حال فیلمگیری هم انجام شد. هم نتیجه پایانی و امیدوارم که لذت برده باشی و میگه بدم تو. خدا نگهدار.